سلام دوستان، یه توضیح درباره گردگیر پولس L90 میخواستم بهتون بدم. اول اینکه طول عمرش هر 60,000 تا یا نهایتا 4 سال هستش، 3 سال و نیم تا 4 سال هستش. و اینکه این گردگیر پولس های متفرقه اصلا نبندید، استفاده نکنید. همونطور که مشاهده میکنید بسته غیر فابریک با کلی چسب فراوون بستن این گردگیر پولس ها. این گردگیر پولس ها نباید اصلا چسب استفاده بشه و این گردگیر پولس هم متفرقه است. اینا باعث هزینه میشه براتون بعدن در آینده. شما باید یه جنس درست استفاده کنید تا براتون کار بکنه. و اینکه خیلی قطعه حساسی است، بیشتر خرابی های گیربکس سر این قطعه هستش. به راحتی میتونه گیربکستون رو بسوزونه و خسارت های زیادی رو به بار بیاره. پس یه جنس درست استفاده کنید، این گردگیر پولس های متفرقه استفاده نکنید. و اینکه یه نکته در آخری هم بگم که این گردگیر پولس ها را اگه قرار بود چسب بخوره خود کارخونه هم چسب میزد. آقا مخلصیم.